به نام خداوند جان و خیرت. درودی گرم و جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. شاهنامه به زوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. گفتار 46 اندر خواب دیدن سام از حال پسر. شب از شبان داغ دل خفته بود، ز کار زمانه برآشفته بود. چنان دید که از کشور هندوان، یکی مرد بر تازه اسب دوان. سوار سرافراز گرد تمام، فراز آمدی تا به نزدیک سام. ورا مژده دادی ز فرزند اوی، از آن برز شاهی برومند اوی. چو بیدار شد موبدان را بخواند، وز این در سخن چند گونه براند. بدیشان بگفت آنچه در خواب دید، جز آن هرچه از کاروانان شنید. چه گوید گفت اندر این داستان، خردتان بر این هست هم داستان. که زنده است آن خرد کودک هنوز، وگر شد ز سرما و مهر تموز. هر آن کس که بودند پیر و جوان، زبان برگشادند بر پهلوان. که هر کو به یزدان شود ناسپاس، نباشد به هر کار نیکی شناس. که بر سنگ و بر خاک شیر و پلنگ، چه ماهی به آب اندرون یا نهنگ. همه بچه را پرورانیدند، ستایش به یزدان رسانیدند. تو پیمان نیکی دهیش بشکنی، چنان بیگناه بچه را بفکنی. ز موی سپیدش دل آری به تنگ، تنی روشن و پاک را نیست ننگ. نگر تا نگویی که او زنده نیست، بیارای و بر جستنش بر بایست. که یزدان کسی را که دارد نگاه، ز گرما و سرما نگردد تباه. به یزدان کنون سوی پوزش گرای، که اوی است نیکی دیه و رهنمای. برآن بود که روز دیگر پهلوان، سوی کوه البرز پوید نوان. چو شب تیره شد رای خواب آمدش، که از اندیشه دل شتاب آمدش. چنان دیده در خواب که از کوه هند، درفش برافراختندی بلند. غلام پدید آمدی خوب روی، سپاهی گران از پسی پشت اوی. به دستی چپش بر یک موبده، سوی راستش نامور بخرده. یکی پیش سام آمدی زان دو مرد، زبان برگشادی به گفتار سرد. که ای مردی بیباک ناپاک رای، ز دیده بشستی تو شرم خدای. تو را دایه گر مرغ شاید همه، پس این پهلوانی چی باید همه. گر آهوست بر مرد موی سپید، تو را ریش و سر گشت چون برگ بید. همان و همین ایزدت هدیه داد، همه گم کنی تو به بیداد داد. پس از آفریننده بیزار شو، که در تنت هر روز رنگ است نو. پسر گر به نزدیک تو بود و خوار، مرو هست پرورده کردگار. کز او مهربانتر بدو دایه نیست، تو را خود به مهر اندرون پایه نیست. به خواب اندرون برخروشید سام، چو شیر ژیان کاندر آید بدام. بترسید زان خواب کز روزگار، نباید که بیند بد آموزگار. چو بیدار شد بخردان را بخواند، سران سپه را همه برنشاند. بیامد دمان سوی آن کوهسار، که افکنده خود کند خواستار. سر اندر ثریا یکی کوه دید، تو گفتی ستاره بخواهد کشید. نشیمی از او برکشیده بلند، که ناید ز کیوان بر او برگزند.
فرو برده از شیز و صندل عمود، یک اندر دیگر بافته چوب عود. بدان سنگ خارا نگه کرده سام، بدان هیبتی مرغ هولی کنا. یک کاخ بود تاریک اندر سیماک، نه از دست رنج و نه از سنگ و خاک. ستاده جوان بکردار سام، بدیدش که میگشت گردی کنام. ابر آفریننده کرد آفرین، بمالی رخسارگان بر زمین. که از اینسان بران کوه مرغ آفرید، ز خارا سر اندر ثریا کشید. بدانست که دادگر داور است، توانا و از برتران برتر است. رهی بر شدن جست و کی بود و راه، دد و دام را بر چنین جایگاه. ستایش کنان گرد آن کوه و بر، برآمد ز جای ندید او گذر. همه گفت که برتر از جایگاه، ز روشن روان و ز خورشید و ماه. با پوزش بری تو سر افکندم، ز ترسی تو جانور پراکندم. گر این کودک از پاک و پشتی من است، نه از تخم بدگهر آهرمن است. بر این بر شدن بنده را دستگیر، مر این پرگنه را تو کن دلپذیر. چی با داور این رازها گفته شد، نیایش همانگه پذیرفته شد. نگه کرد سیمرغ ز افراز کوه، بدانست چون دید سام و گروه. که آن آمدنش از پی بچه بود، نه از مهر سیمرغ او رنجه بود. چنین گفت سیمرغ با پور سام، که دیده درنج نشیم و کنام. تو را پرورنده یک دایم، همه دایه هم لیک سرمایم. نهادم تو را نام دستان زن، که با تو پدر کرد دستان و بند. بدین نام چون بازگردی بجای، بگو تات خواند یل رهنمای. پدر سام یل پهلوان جهان، سرافرازتر کس میان مهان. بدین کوه و فرزند جوی آمده است، تو را نزد او آبروی آمده است. روا باشد اکنون که بردارمت، به آزار نزدیک او آرمت. جوان چون ز سیمرغ بشنید و این، پر از آب چشم و پر اندوختین. اگر چند مردم ندیده بود اوی، ز سیمرغ آموخته بود گفتگوی. بر آواز سیمرغ گفتی سخن، فراوان خرد بود و دانش کهن. زبان و خرد بود و رایش درست، به تن نیز یاری ز یزدان بجست. به سیمرغ بنگر که داستان چه گفت، مگر سیر گشتی همانا ز جفت. نشیمی تو رخشنده گاهی من است، دو پری تو فری کلاهی من است. سپس از تو دارم پس از کردگار، که آسان شدم از تو دشوار کار. چنین داد و پاسخ که گر تاجگه، ببینیم رسم کیان کله. مگر که این نشیمن نیاید بکار، یک آزمایش کند روزگار. نه از دشمنی دور دارم تو را، سوی پادشاهی گذارم تو را. تو را بودن در مرا در خور است، ولیکن تو را آن از این بهتر است. ابا خویشتن بر یک پر من، همه باش در سایه فر من. گرت هیچ سختی بروی آورد، ز نیک و ز بد گفتگوی آورد. بر آتش برافکن یک پر من، ببینی همان در زمان فر من. که در زیر پرت بپروردم، ابا بچگانت برآوردم. همانگه بیایم چو ابر سیاه، به آزارت آرم بدین جایگاه.
فراموش مکن مهری دایه زدیل، که در دل مرا مهری تو دل گسیل. دلش کرد پدرام و برداشتش، گرازان ببر اندر افراشتش. ز پروازش آورد نزد پدر، رسیده بزیری برش موی سر. تنش پیلوار و رخش چون بهار، پدر چون بدیدش بنالید زار. فرو برد سر پیش سیمرغ زود، نیایش همه با فرینیش برفزود. که ای شاه مرغان ترا دادگر، بدان داد نیرو و زور و هنر. که بیچارگان را همه یاوری، که نیکی به هر داوران داوری. ز تو بدسگالان همیشه نژند، بمان همچنین جاویدان زورمند. همان گاه سیمرغ بر شد بکو، بمانده برو چشم سام و گرو. پس آنگه سراپای کودک بدید، همان تاج و تخت کیی را سزید. برو بازوی شیر و خورشید روی، دلی پهلوانان دست شمشیر جوی. سپیدش میژه دیدگان قیرگون، چو بوسد لب روخ به کردار خون. جز از موی بروی نکوهش نبود، بدی دیگری را پژوهش نبود. دلی سام شد چون بهشتی برین، بران پاک فرزند کرد آفرین. به من ای پسر گفت دل نرم کن، گذشته مکن یاد دل گرم کن. منم کمترین بنده یزدان پرست، از آن پس که آوردمت باز دست. پذیرفتم از خدای بزرگ، که دل بر تو هرگز ندارم سترگ. بجویم هوای تو از نیک و بد، از این پس چه خواهی همان می سزد. تنش را یک پهلوانی قبای، بپوشید و از کوه بگذارد پای. فرود آمد از کوه و بالای خواست، یک جامه خسروآرای خواست. همه پور را زال زر خواند نام، چو دستان ورا کرد سیمرغ نام. سپه یکسره پیش سام آمدند، گشاده دل و شادکام آمدند. تبیر از زنان پیش بردند و پیل، برآمد یک گرد چون کوه نیل. خروشیدنی کوس با کارنای، همان زنگ زرین و هندی درای. سواران همه نعره برداشتند، بدان خرمی راه بگذاشتند. به شادی به شهر اندرون آمدند، ابا پهلوانی فزون آمدند.